سلام. شما؟ من فوق دکترای فیزیک کوانتوم تو زمینه شتاب دهنده ذرات کرمچالای هسته‌ای هستم. چقدر داری؟ راستش من کارآفرینم، بیشتر از 100 نفرم استخدام کردم، صاحب چند تا ثبت اختراع هم هستم که وارد بازار شده. یه خونه دوم داشتم که فروختم، بهم گفتم بیا اینجا مالیاتشو پرداخت کنم. کارآفرینی؟ کارآفرینی هم شد کار؟ آنترپرنوری؟ خونه فروختی؟ گلک کردی فروختی؟ بده بیاد. پول یعنی چی؟ پول زور بده. پولتو بده گم شما رو امریکا. تو رو چه به کره مریخ؟ جات اینجا نیست، ما شما رو نمیخوایم. سلام علیکم. سلام علیکم. به به. چیکاری پسرم؟ والا من هیچ کاره، تازه دیشب سفینه‌مون نشسته اومدم خدمت شما. به آفرین خیلی خوب. سوادم داری؟ نه هیچ بی سواد. آفرین خیلی خوبه. خیلی پول داری؟ شما پولم ندارم هیچ. اصلا عالی، بهتر از این نمیشه. سابقه کار چی عزیزم؟ سابقه کار که هیچی، فقط ماشین دزدیه که تو 3 سوت برات رنج روور میقاپم مثل باقلوا. اوکی. اشکال نداره، اونو من علامت بذارم. خب شما همه شرایطو دارین، چون سواد که ندارین، پول که ندارین، سابقه کار که ندارین. حالا اون دزدی هم با اون سابقه که داریم ما ندید میگیریم، چون ملاک ما حال افراده. امروز که شما در حال دزدی نیستی مشکلی نداره دیگه. حالا دزدی هم کردی ولت میکنن، نگران نباش، 3 سوت میای بیرون. شما واجد شرایط خونه هستین، خونتون 6 ماه دیگه آماده میشه. در این مدت 6 ماه یه هتل 5 ستاره بهتون میدیم. هتل استخر داره، ماساژ داره، سونا داره. صبح به صبح یه دونه رویس رویس میاد دم در هتلتون، میبرتون کارهای خریدتون انجام بده. $400 مریخی هم هفته‌ای بهتون کمک هزینه زندگی میدیم. و اگه سوالی چیزی داشتین حتما با خودم تماس بگیرید. از شما در نکنه. این پولم یه احمق کارآفرین قبل شما اومده بود اینجا، مالیات کپیتال گینش رو داد، اینم بعد رو به بخال شما. از شما در نکنه. میگم پول رو زمینم پیدا می‌کنی. ممنونم. خواهش میکنم. به مارس خوش آمدید. ویلکام تو مارس. سلام با مکس مانده 22 اپریل 2024 در خدمتتون هستیم. بریم ببینیم که در هفته گذشته چه خبر بود. در هفته‌ای که گذشت آقای ترودو و دار و دسته دالتون ها رفتن یه دونه جزوه 28 صفحه‌ای به نام کاناداز هاوزینگ پلان منتشر کردن که الان می‌خوایم بریم اون تو ببینیم توی این جزوه 28 صفحه‌ای که قرار مشکل مسکن کانادا حل کنه چه خبره. خب اولش که شروع می‌کنیم میریم پایین، اینجا یواش یواش اسکرول میکنیم، یکی دو تا نقاشی هست. این پتروس فداکار، بیلدینگ مور هومز. میریم جلو تا میرسیم صفحه 8 که یک قسمت مهمی هست که به نام Offering low cost financing for homeowners to add additional suites. یعنی اینکه آقا ما به کسایی که میخوان برن توی خونه هاشون بیسمنت قانونی، واحد آپارتمان بیسمنت درست کنن، یا تو حیاتشون یه دونه از این کانکسا بذارن خونه درست کنن، یا به هر صورتی یه دونه خونه دوم، واحد دوم توی خونهشون درست کنن، تا سقف $40,000 وام کم بهره میدیم. حالا $40,000 چقدر واقعا شما الان یه بیسمنتی رو میخواید توی مثلا شهر تورنتو فینیش کنی، نمیدونم چقدر هزینه شه، ولی فکر نمی‌کنم $40,000 هول و هوش نصف اون هزینه باید باشه. به هر صورت از چی بهتره؟ شهرداریایی مثل شهرداریای بری $30,000 بهت گرانت میدن، یعنی پول اصلا بدون بازگشت بهت پول میدن که بری اینو درست کنی. حالا دولت آقای ترودو اومده خیلی زحمت کشیده، $40,000 گفته وام مثلا 7% ازت نمیگیرم، احتمالاً مثلا 6% ازت میگیرم. مورد بعدی اون کاتالوگ خانه‌های پیش ساخته بود، خونه‌های جعبه توت فرنگی و جعبه پرتقالی و کیسه خیاری. اگه ویدیوشو ندیدین میتونین برین تو کانال ما ببینین، سرچ کنین برای کیسه خیاری میبینین لوگوشو. به هر صورت اون کاتالوگی که قرار بود درست بشه الان کاتالوگ رو پیدا کردن، ورژن 1940 رو دارن آپدیت بکننش ورژن سال 2024 که انواع مختلف خونه‌ها توش باشه. In fact, they adopted designs that many will remember as victory homes or strawberry box homes that can be observed right across the country. این قسمت رو با هم دیگه بریم ببینیم. خب میایم اینجا دوباره این خونه رو رد میکنیم، میریم صفحه 12، میبینیم که آقا این کاتالوگ استاندارد شده $11.6 میلیون خرج داره که ورژن 1940 تبدیلش کنم با ورژن 2024. $11.6 میلیون برات
کاتالوگ میسازیم کاتالوگ خونه نمیسازیم، کاتالوگی که برین خونه بسازیم. مورد بعدی در مورد مستاجرین محترمه که اینجا توی صفحه 15 میگه که برای اینکه حقوق مستاجران رو ما بتونیم تامین کنیم در بودجه سال 2024 15 میلیون دلار دیدیم که به اینا بتونه لیگال ادوایس بده و جلوی صاحبخونه‌های بد رو بگیره. البته در مورد مسائل و مشکلات لندلورد و تننتا واقعا اینقدر مسائل و مشکلاتش پیچیده و زیاده که جاش اینجا نیست صحبت کنیم. من در فکرم که یه برنامه درست کنم فقط برای مالکین و مستاجرین و بگم که این قوانینی که امروز هست نه به نفع مالک نه به نفع مستاجر، به نفع هیچ کس نیست وضعیتی که امروز حاکمه توی دعواهای مالکین و مستاجرین در تورنتو. ولی خب اینو میگذاریم یه برنامه دیگه. میریم مورد بعدی. خب به صفحه 19 میرسیم، میگه کامبت مورگیج فراد، یعنی آقا از این به بعد، البته نمیگه از این بعد، میگه در بودجه سال 2024 یه پولی گذاشتیم کنار که بریم با صاحبان صنعت مورگیج صحبت کنیم که کسانی که درخواست مورگیج میدن رو درآمدش رو با اداره مالیات بتونن چک کنن، یعنی ابزاری رو بسازن که این درآمدا با اداره مالیات چک بشه. همینجوری نیام مثلا بگید آقا من 500,000 دلار درآمد دارم بانکم قبول کنه بهتون مورگیج بده. اینو برن واقعا چک کنن که ببینن واقعی هست یا نیست. مورد بعدی در هفته گذشته بودجه سال 2024 بود. I think this is likely to be the worst budget since the McKechnie budget of 1982. مثل همین جزوه 28 صفحه‌ای این دفعه جزوه 430 صفحه‌ای خوشگل بود با عکس و مکس، دیگه نقاشی پتروس فداکار روش نبود و به صورت عکس و تر و تمیز با نمودار با خانم فریلند اینا آماده کردن. خانم فریلند قشنگ قبلش آمادگی حاصل کرد، رفت کفشاشو خرید، نظر سفره بی بی سه‌شنبهشو گفت و این بودجه رو بردن مجلس گذاشتن. Also coming down the line, budget 2024 tomorrow. But today was the day Canada's finance minister went shopping for a new pair of shoes. It's a pre-budget tradition and typically an indicator of what's in store for Canadians. The leather we use is always leather that is close from the factory. Romy and Miriam Maguire pride themselves on selling high-fashion footwear that is fair and accessible. That theme has been woven into many pre-budget announcements by the federal government. It's expected to continue as younger Canadians deal with the affordability crisis. مهمترین نکته این بودجه، من که وقت نکردم 431 صفحه رو بخونم، انتظارم نداشته باشیم برم بخونم، ولی مهمترین نکتهش این بود که دولت کانادا گفتش که آقا ما مالیات‌های افراد پولدار رو می‌خوایم زیاد کنیم، یعنی کسایی که در 1% بالای اجتماع هستن و پول بیشتری در آوردن و در میارن و مخصوصا کسانی که ملک دارن یا یه چیزی دارن که به قول معروف کپیتال گین روش میگیرن یا افزایش سرمایه پیدا میکنه، مثلا سهام و اینا، افزایش سرمایه هایی که قبلا 50% رو دولت میگفت آقا من کاری ندارم، 50% رو میبرد ازش تکس میگرفت، الان میگن اگر این افزایش سرمایه 250,000 دلار بیشتر باشه دیگه 50% رو بهت نمیبخشیم، 2/3 مال در حقیقت مشمول مالیات میشه، یعنی 30% رو بیشتر قبول نمیکنیم که شما مالیات ندی، شما باید برید تقریبا روی 70% مالیات بدید. Today the federal finance minister tabled her budget, and once again the federal government has poured gasoline on the inflation crisis in Canada, not least by increasing the carbon tax on gasoline. Federal finances are deteriorating, and there's complete lack of plan to return to balance. This budget overspends, overtaxes, overregulates, and will harm productivity, affordability, and economic growth. There are no measures to address the affordability crisis in the short term. Former Bank of Canada Governor David Dodge said, "Without even seeing this budget, I think this is likely to be the worst budget since the budget of 1982, in the sense of pointing us in the wrong direction as to how we go about raising the incomes of Canadians and actually making Canadians feel better over the medium term." من که مالیاتچی نیستم، حسابدارم نیستم، برین اینا رو با حسابداراتون صحبت کن. حسابدارم خواستین، حسابدار ما هست خانم ندا ملا حسینی، شماره‌شو میگم بذارن اینجا روی صفحه، کار مالیاتی داشتین با ایشون تماس بگیرید. من این چیزا رو بلد نیستم، ولی چیزی که میدونم اینه که خبرنگار با خانم کریستیا فریلند داشت صحبت میکرد، گفت این کاری که شما دارین میکنین عملاً دارین میگین آقا سرمایه گذاران دنیا شما اینجا you are not welcome، یعنی شما اینجا در حقیقت چی میگن شب فارسی شو
بهتون خوش آمد نمیگیم. بهتون ازتون از شما استقبال نمی‌کنیم. I want to start with the capital gains tax changes. There has been some pushback from the business community already since this has happened, saying this sends the wrong signal. Directionally, it's a bad idea that capital now is being taxed at a higher rate than it was, and that this sends the wrong message to a country that has a productivity problem. And this is the reaction so far from some economists we've spoken with and business leaders, that there's not enough on the productivity side, and that taxing capital gains like this may discourage investment and globally sends a signal that Canada maybe isn't the place for your money. واقعیت قضیه در جوامع غربی و در جوامعی که سرمایه‌داری روشون حاکمه، همه میدونن که یک طبقه نازک اون بالا هست که خیلی پول دارن. این طبقه باریک پولدار یا کار کرده به اونجا رسیده، یعنی یارو مثلا یه زیرپله مغازه داشته که دونات فروشی داشته، تبدیلش کرده به تیم هورتونز، حالا رفته اونجا نشسته. این آدم خب به جای اینکه ازش تکس بیشتری بگیریم باید تحسینش هم بکنیم، چون الان هزار آدم دارن از طریق این بیزنس ایشون فرضاً دارن نون میخورن، کار دارن میکنن، اونجا درآمد دارن. شما اگه یه کاری کنی که اون از مملکت فرار کنه، خیلی عظیمی از این مردم باید برن روی ولفر بشینن پول دولتی بگیرن. یا اون آقا از مخش استفاده کرده، آدم باهوشی بوده، یه اختراعی کرده، یه کاری کرده، مثل بیل گیتس بوده، مثل ایلان ماسک بوده. خب شما باید تشکر کنین از اینا، یعنی باید تشویقشون هم بکنین، ولی شما عملا با این تکسا دارید تنبیهش میکنین که آقا تو اینجا خوش نیومدی، خوش آمدگویی بهت نمی‌کنیم، بذار از اینجا برو. یا اینکه یا آقا طرف مثلا زد و بند کرده، رابطه داشته، که اگه زد و بند کرده، رابطه داشته، خب بگیریم بندازین زندان، چرا تکس میدین؟ من فکر میکنم واقعیت این داستان اینه که همونجوری که رئیس بانک مرکزی تو ویدیو قبلی هم گفتم، دولت میدونه که افزایش قیمت وحشتناکی روی قیمت مسکن خواهد رفت، چون تمام چیزهایی که دولت داره اعلام میکنه برای ساخت مسکن اجاره‌ایه. چیزی به عنوان اینکه خونه دیتاچ داریم میسازیم، نمیدونم تانهاوس داریم میسازیم، اینا وجود نداره و اینا میدونن که یک سونامی قیمتی توی مسکن خواهد اومد و دولت میگه شما که مثلا ملکداری الان رفتی خریدی $500,000 5 سال دیگه میخوای بفروشی 1.5 میلیون دلار، سهم منم بده دیگه، 50% بیشتر بهم بده، من بیشتر پول میخوام ازت. وگرنه اینا هیچ دلیل موجه درست حسابی نداره که شما بری از اون آدمای پولدار تکس بیشتری بگیری که اموراتت بگذره. یه ذرم این دولتتون رو افیشنتر، به قول معروف کاراتر، بهینه‌تر اداره کنین، اونجوری 60 میلیون دلار پول ارائه‌کن ندین، اصلا لازم نیست هیچ تکسی رو بالا ببریم. با 2 میلیون نفر آدمی که اضافه شدن اومدن تو این مملکت، اقتصاد این مملکت داره رشد پیدا میکنه، اینا مالیات دارن میدن و شما واقعا لازم نداری که مالیات ها رو زیاد کنیم. مورد آخر هم این که دوباره آقای ترودو گفت تا سال 2031 برنامه‌ای که ما داریم 3,900,000 خونه می‌خوایم بسازیم، بیشتر از اونی که لازم داریم قراره بسازیم. اول بریم این عدد رقم رو نگاه کنیم ببینیم چقدر این عدد و رقم منطقیه. میایم اینجا توی ماشین حساب کامپیوترمون 3,900,000 خونه. امسال سال 2024 هستیم، تا 2030 6 سال، 2031 هم 7 سال. فرض میکنیم که این تا سال 2031 منظور تا آخر سال 2031، یعنی 1 سال هم ما ارفاق میکنیم با آقای ترودو. 7 سال این رو تقسیم بر 7 سال میکنیم، میشه سالی 557,000 تا خونه. اونایی که توی صنعت ساختمان فعالن تو این کشور میدونن که ظرفیت ما یه چیزی هولوش 210,000 تا 215,000 تا 220,000 تا بیشتر در سال نیست برای خانه سازی. خب حالا این رو تقسیم بر 365 روز در سال میکنیم، میشه 1526 خونه در روز. تقسیم بر 24 ساعت میکنیم، ساعتی 63 خونه. تقسیم بر 60 میکنیم، دقیقه 1 خونه و 6 دهم خونه ما باید بسازیم. یعنی الان که شما ویدیو ما رو داره نگاه میکنین، مثلا هولوش 10-15 تا خونه باید درست شده باشه. چقدر منطقیه این؟ هیچ منطقی پشت سرش نیست. یا آقایون عدد رقم نمیدونن، یا ساختمون درست کردن بلد نیستن، یا یه چیز دیگه هست. صحبت اون کاتالوگ دادتونه، اون کانکس هایی که قراره بره بیفته توی حیاتا، اسم اون رو هم میذارن خونه. اون
آلونکایی که قراره یه گوشه‌ای توی حیاط درست بشه اسم اونم میذارن خونه. میگن آقا 2 میلیون خونه ساختیم، مثلا آپارتمان، هایراز، کاندو، نمیدونم تان هاوس خواستیم، 2 میلیون ساختیم، 2 میلیون دیگه‌ش هم اون کیسه خیاریاست که ساختن. زیاد گول این دولت رو نخورین، حواستون باشه چه کلاهی داره سرتون میره و فکر کنین که در تمام کانادا دارن 4 طبقه رو در حقیقت قانون آقای ترودو داره قانون استانی رو رد میکنه، دونه دونه با شهرداری‌ها دیل میکنه و به شهرداری اجازه میده که تا 4 طبقه بسازن. یعنی شهرداری اجازه میدن، پول میگیرن، رشوه میگیرن که اجازه بدن 4 طبقه بسازن. شما فکر کن برگردی خونه داری پشت سرت رو نگاه کنی ببینی 4 طبقه پشت سرت ساختن. اون وقتی کانادا نمیشه، خب همون ایران بودیم دیگه. تهران خوب بود. این مسیریه که شهرداری تهران رفت و دیدیم چی شد. این 4 میلیون خونه ساختن هم همون مسیری که آقای رئیسی رفت، آقای ترودو هم داره میره، ببینیم چقدر با هم میسازن. اگه آقای رئیسی ساخت، آقای ترودو هم میسازه. قربان شما تا هفته بعد، خدا نگهدار.